خیلیاتون از من شنیدین که میگم اگر میخوای پول جذب بکنی باید به پول تبدیل بشی. حالا یعنی چی؟ قراره تو این ویدیو این رو براتون باز بکنم و آخر ویدیو دوباره این جمله رو بهتون توضیح میدم اگر در طول ویدیو متوجهش نشده باشید. ولی این یکی از ویدیوهای خیلی خوبی هست که به نظرم خیلیاتون 90% میتونید پیدا بکنید که مشکلتون از کجاست. خیلیاتون از من پرسیدین که چطوری میشه پول بیشتری به دست آورد. الان شرایط توی همه دنیا اینقدر بد هست و همه دارن با تورم دست و پنجه نرم میکنن. همه دنبال اینن که پول بیشتری به دست بیارن و این چیز غیر قابل انکاره. چطوری میتونیم پول بیشتری به دست بیاریم؟ جواب من به شما این هست که یکی از مهمترین راههایی که باهاش میتونید پول بیشتری به دست بیارید، ثروت بیشتری برای خودتون ذخیره بکنید، این هستش که روی مغزتون کار بکنید. و یعنی چی روی مغزمون کار بکنیم؟ یعنی اینکه بزرگترین تغییرات زندگی شما با تغییر دادن نگاه شما به اون موضوع ایجاد میشه. و اون تغییر نگاه از اون تصمیمی هست که مغز شما نسبت به اون موضوع میگیره. پس اولین چیز اگر میخواین به یک هدفی نزدیکتر بشید این هستش که یک تصویر واضح توی ذهنتون نسبت به اون هدف داشته باشید. برای مثال اگر میخواین از نظر مالی یک رهایی رو تجربه بکنید و میزان درآمدتون رو برای مثال افزایش بدید، اگر 10 میلیون 30 میلیونش بکنید، اگر 50 میلیون 100 میلیونش بکنید، اولین قدم برای این کار این هستش که بدونید چقدر پول میخواین. یک تصویر واضح از این داشته باشید که چقدر پول بیشتری توی زندگیتون میخواین. بدونید چقدر بیشتر در ماه میخواین و اینقدر بیشتر در ماه چقدر بیشتر در سال رو برای شما به وجود میاره. و بهتون به جرئت میتونم بگم 90% آدمایی که میگن پول بیشتری میخوام حتی نمیدونن چقدر پول بیشتری میخوان و هر بار که میان برای مثالی که عبارت تأکیدی رو تکرار میکنن که به نتیجه برسونتشون که پول بیشتری میخوان، چون نمیدونن اون پول چقدره، در ذهن ناخودآگاهشون یک خلأ ایجاد میکنن. و این خلأ یعنی چی؟ یعنی اینکه من این مقدار پول رو ندارم. حتی اگر برخلافش رو بگم، حتی اگر بگم من شکرگزارم که پول تو زندگیم دارم، چون ذهن شما نمیدونه این پول چقدر هست و چون شماها اینقدر قوی نیستید که جمله‌ای که تکرار میکنید هر اون چیزی که باشه روش باور 100% داشته باشیم، چون مغز ما با عدد کار میکنه و الان نمیدونه اون عدد چنده و اون چیزی که میگید رو میاد با میزان موجودی الانتون مقایسه میکنه، شما بدون این که بدونید از اون جمله مثبتی که سعی کردید بگید تا شرایط رو بهتر بکنید یک خلأ منفی توی ضمیر ناخودآگاهتون ساختید و شرایط رو 1000 برابر بدتر کردید. چون هر بار که این جمله رو تکرار کردید تنها چیزی که توی ذهنتون پررنگه اینه که تو که این مقدار پول رو نداری. پس شما ترس رو در ضمیر ناخودآگاهتون بیشتر میکنید و برای همین هستش که خیلیاتون خسته میشید. میگید هیچ کدوم از این کارا جواب نمیده و این کاملا متفاوت هست با زمانی که من میگم من میخوام برای مثال $10,000 در ماه درآمد داشته باشم. برای این که وقتی که شما یک عددی رو میگید مغز شما اون عدده رو جذب میکنه، به عنوان یک اویدنس، به عنوان یک اطلاعات جذب میکنه توی خودش، برش میداره و سر راه شما شرایط مختلف خیلی زیادی رو به وجود میاره، قرار میده که شما بتونید با انجام دادنشون، با تلاش کردن توی اون راهها اون مقدار پولی که میخواین توی زندگیتون رو به دست بیارید، اون شرایط بهتری که میخواین رو به دست بیارید. و کار بعدی که انجام میدید بعد از اینکه دونستید دقیقاً اون پول چقدر هست، قراره که یک عبارت تأکیدی رو برای خودتون تکرار بکنید که من شکرگزارم برای اینکه اینقدر مقدار پول رو هر ماه دریافت میکنم. 10 تا 20 بار وقتی که از خواب بیدار میشید، 10 تا 20 بار وقتی که به خواب میرید این جمله رو تکرار میکنید. ازتون میخوام چشماتون رو ببندید و احساس بکنید که اون مقدار پول توی حساب بانکیتون هست. احساس بکنید که اون مقدار پول رو یکی داده دستتون، اون مقدار پول رو دارید. وقتی که این اتفاق بیفته شما چه حسی دارید؟ چه کاری میتونید با این پول انجام بدید؟ اون پول چه حسی در شما ایجاد میکنه؟ چقدر زندگیتون رو راحت تر میکنه؟ چقدر باعث خوشحالیتون میشه؟
چقدر تغییر توی زندگیتون به وجود میاره. من اولین کاری که کردم وقتی خواستم این تکنیک رو شروع بکنم این بود که یه دونه اسکناس 100 یورویی برداشتم و چندین روز داشتم به این اسکناس نگاه میکردم. فقط نگاش میکردم ببینم اصلا این چطوریه، چه جنسی داره، روش چی نوشته شده، روش چی کشیده شده، ضخامتش چطوریه، بافتش زیر انگشتام وقتی لمسش میکنم چطوریه. انقدر نگاش کرده بودم که من میلیمتر به میلیمتر میدونستم وقتی چشامو میبندم روی اون اسکناس چی نوشته شده، اصلا چه بویی داره. پول یک بوی خاصی داره. بوش رو حس کنید. چند نفرتون که درآمد بالاتری خواستید، هر جای دنیا که هستید، هر واحد پولی که دارید، چشمتون رو ببندید میتونید تجسم بکنید که اون اسکناس چطوریه. چند نفرتون بوی اون پول رو میدونید، بوی اون اسکناس رو میدونید. هر اسکناس یک بوی خاصی داره به خاطر مراحل چاپی که طی میشه. باید وجب به وجب پولی که میخواین تو حسابتون داشته باشید رو بدونید چه شکلیه. باید بدونید اون اسکناسه چه جوریه، روش چی نوشته شده، روش چی کشیده شده. وقتی شما اون مقدار پول رو داشته باشید، اون مقدار پول نه تنها روی زندگی خود شما اثر میذاره، بلکه به تبع روی زندگی اطرافیانتون هم اثر میذاره. و من میخوام هر زمانی که دارید این پروسه ذهنی رو برای چند ثانیه تکرار میکنید، ببینید که این چه تأثیری روی زندگی اطرافیانتون گذاشته. خانواده‌تون، پدر مادرتون، اطرافیانتون، جامعه‌ای که درش هستی چه تأثیری گذاشته. چقدر بهتون آزادی داده، چقدر بهتون خوشی داده، چقدر بهتون شادی داده. چقدر آزادانه تر میتونید رفتار بکنید، حرکت بکنید، سفر برید. و چه کاری انجام میدید؟ چرا این کار جواب میده؟ برای اینکه هر زمانی که شما دارید این رو تکرار میکنید، یک جایی هست در مغز شما بهش میگن پری فرونتال کورتکس، لفت پری فرونتال کورتکس، و این اون بخشی از مغز شما هست که به عنوان یک آدمی که آیکیوی خیلی بالایی داره، یک آدمی که جینیسه، یک آدمی که دانشمنده نشسته اونجا و راه‌های جدیدی رو جلوی پای شما میذاره بسته به میزان فعالیتی که داره، بسته به خوراکی که دارید بهش میدید. و برای شما شرایط جدیدی به وجود میاره که اون شرایط جدید شما رو به اون چیزی که توی ذهنتون بوده تصویرسازی کردید میرسونه. و این دقیقاً اون جایی هست که وظیفه آوردن شرایط جدید و وقایع جدید و اتفاقات جدید رو توی زندگی شما داره. همه چی از اون قسمت مغز ما میاد. چرا دارم این رو میگم و چرا بیانش کردم براتون و توضیحش دادم؟ اطراف ما میلیون ها میلیون موقعیت جدید وجود داره. موقعیتی که هممون رو میتونه بیلیونر بکنه. چرا انتخابشون نمی کنیم؟ چون اصلا نمی بینیمشون، چون اصلا نمیدونیم وجود دارن، چون اصلا ذهن من اینجاست. من نمیتونم یک موقعیتی که اینجاست رو اصلا درک بکنم، اصلا ببینمش، اصلا بدونم وجود داره، چون اصلا در حد گنجایش مغز من نیست. چرا بهتون RAS رو توضیح دادم؟ چون وقتی که شما RAS رو روی اون چیزی که میخواین فعال میکنید، دارید به مغزتون میگید از بین دنیای اطلاعاتی که اطرافم هست فقط اینا رو بردار. مثل این که برید توی فروشگاه زنجیره‌ای بزرگ، برید توی هایپرمارکت، چند صد هزار جنس توی این فروشگاه وجود داره، خیلی زیاد. شما چی رو برمیدارید؟ اگر بخواید ماکارونی درست بکنید، موادی رو برمیدارید که باهاش میتونید ماکارونی درست بکنید. ولی برداشتن مواد ماکارونی که ماکارونی باشه، گوشت چرخ کرده باشه، گوجه فرنگی باشه، پیاز باشه، به این معنا هستش که توی اون فروشگاه به اون بزرگی برای مثال خرچنگ وجود نداره، توی اونجا خاویار وجود نداره، توی اونجا استیک وجود نداره، دنده گوسفند وجود نداره. نه، وجود داره. ولی تو چیزی رو برداشتی که به نسبت اون غذایی هستش که میخواستی درست بکنی. اونجا همچنان گرونترین خاویار هم هست، ولی کسی میره برش میداره که میخواد خاویار بخوره. این یعنی دقیقاً همین. این یعنی از بین دنیای اپورتونیتی یا موقعیت هایی که در اطراف شما هست، شما به نسبت اونجایی که هستید و اون چیزی که در درونتون هست و سطح دیدتون هست و درکتون هست، شرایط جدید رو برمیدارید. و این یعنی ما همچنان این شرایط رو در اطرافمون داریم ولی نمیبینیمش. همیشه اطرافمون بوده ولی ندیدیمش. چرا بهت میگم بدون چقدر پول میخوای؟
مگه میشه یه کسی بگه من انقدر پول میخوام و ندونه چقدر؟ این فقط یه بچه 5-6 ساله است که حتی الان تو دور زمونه الان حتی اون بچه 5 ساله هم میدونه چقدر پول میخواد. وقتی مقدارش رو میدونی، وقتی داری برای شکرگزاری میکنی، شکرگزاری که میکنی برای چی داری این کار رو انجام میدی؟ نه برای اینکه من بهتون میگم این کار رو انجام بدید، برای اینکه داری به ذهنت، داری به درونت این باور رو میدی که ببین در من خلایی وجود نداره و من نمیخوام از منظر یک آدمی که یک چیزی تو زندگیش کمه، یک کمبودی داره، یک موقعیتی رو جذب بکنم. من میخوام به تو همین الان بگم که من دارمش، من دلم قرصه، من نگرانش نیستم، من ترس ندارم، من واهمه ندارم. چون اگر ترس و واهمه داشته باشم ترس و واهمه رو بیشتر میکنم. و بعد احساسش بکن، ببینش. هر اون چیزی که بتونی توی ذهن تصور بکنی، این دنیا چاره ای نداره جز این که بهت بدتش. حالا اگر به اینجای این ویدیو با من رسیدین، الان دقیقاً میدونید وقتی میگم اگر میخوای پول بیشتری به دست بیاری باید به پول تبدیل بشی یعنی چی؟ باید فرکانسش رو داشته باشی یعنی چی؟ همین توضیحی که بهتون دادم، شما آرایستون رو فعال کردید که روی چه تنظیماتی قرار بگیره. وقتی که اون فیلترچی مغزت رو فعال کردی، اون میره از دنیای اطلاعاتی که در اطرافت وجود داره، میگه اگر تو این کارو این کارو این کارو فلان کارو انجام بدی، پتانسیل این وجود داره که اگر خوب انجامشون بدی، اگر درست انجامشون بدی، اگر تلاش هوشمندانه بکنی، این میزان دارایی و این میزان فراوانی وارد زندگیت بشه. اون موقعیت همیشه بوده. اون موقعیت 2 سال پیش هم بوده، 10 سال پیش هم بوده. اون موقعیت همیشه تو زندگیت بوده ولی تو اصلا ندیدیش، چون تو خیلی پایین تری. تو 1000 پله پایین تر بودی از کسی که اون موقعیت رو داشته و اونجا تونستی فعالیت درست از خودش نشون بده. چرا؟ چون اصلا نمیدونستی وجود داره. ندونستن این که اون موقعیت وجود داره یا نه، اون موقعیت رو زیر سوال نمیبره. فقط این که نشون میده شما در لول اون موقعیت نبودین. پس برای این هستش که همیشه بهتون میگم اگر پول میخواین باید به پول تبدیل بشید، باید به این فرکانس تبدیل بشید. شما نمیتونید دائم نگران این باشید که الان سر ماهه و من این مقدار پول رو ندارم و بعد خودت رو میلیونر ببینی. میلیونرها نگران این نیستن که قبض آب و برقشون عقب میفته. اگر میخوای ریالیتیت، زندگی الان تغییر بکنه، چاره‌ای نداری جز این که به اون آدمی تبدیل بشی که داره اون شرایط رو زندگی میکنه. و این یک واقعیت در این دنیا و من در هزاران ویدیو بهتون ثابت کردم که چه اتفاقی توی مغز شما میفته و چرا همچین جمله‌ای که میگم حقیقت داره. و اگر نمیدونید هم ارجاعتون میدم به ویدیوی RAS، ببینیدش و دوباره اونجا بهتون ثابت میشه که چه اتفاقی میفته. چرا میگم اگر پول میخوای باید به پول تبدیل بشی، نه اینکه اسکناس بشو. باید درت فرکانس فراوانی باشه، همون جدول فرکانسی که بهتون توضیح دادم. تو اگر که ته جدول باشی نمیتونی بهترین چیزی که نوک قله است رو به دست بیاری، چون اصلا از نظر ارتعاش باهاش متفاوتی. این یه چیزی هست که من بارها توی زندگی خودم به خصوص قبلا تجربهش کردم. اون زمانی که توی اون پیله‌ای بودم که نمیدونستم کی هستم و کجام و میخوام چیکار بکنم، دائما نگران بودم و واقعا من دائما نگران این بودم که الان سر ماه بیاد من باید اجاره خونه رو بدم، باید قبض فلان چیز رو بدم و چقدر قراره از پول من باقی بمونه. و بعد به یه جایی رسیدم که شروع کردم گنجایش مغزم رو افزایش دادن. اینکه ببین زندگی تو فقط ماه به ماه زندگی کردن و رفتن و پول فلان چیز رو دادن و دوباره یک مقدار فیکس حقوق گرفتن و ادامه دادن نیست. زندگی باید یه چیزی فراتر از اینا باشه. و بهتون بگم چطوری این حس در من ایجاد شد. چند بار همون اوایل که دانشجو بودم سفر رفتم و بهترین حسی که گرفتم این بود که تو خطی وایستم که کسایی که بلیت بیزنس دارن یا فرست کلاس دارن وایستاده بودن. یک حالی به من داد چند دقیقه توی اون لاین وایستادن که شاید خیلیاتون اصلا متوجه نشید من الان دارم راجع به چی صحبت میکنم، ولی اکثرا ماها یک جایی از زندگی نیاز داریم که یک سیلی بخوریم و اون سیلیه شاید دردناک نباشه، شاید فقط یک حس چند ثانیه‌ای باشه که به تو میگه ببین
اگر که فلان چیز رو توی زندگیت پررنگ بکنی به اینجا میرسی. و من برای چند ثانیه‌ای که توی اون لاین وایستادم، توی اون خط وایستادم و فقط آدما رو میدیدم که چه خانوما چه استایلای قشنگی دارن، چه چمدونای قشنگی دستشونه، چه کیفای قشنگی روشونشونه، اصلا یه لول دیگه از این زندگی هن. اصلا اون چیزی نیستن که من اون موقع داشتم زندگیش میکردم. و اونجا اولین تلنگر به من زده شد که زندگی باید یه چیزی فراتر از دویدن دنبال پول باشه هر ماه و قبض آب و برق دادن و اجاره خونه دادن. یه چیزی هست که ماها اکثرا نمیفهمیمش، چون ماها اکثرا تو خانواده های بزرگ میشیم که خیلی دید باریکی نسبت به زندگی دارن. اگر تونستی این ماه تو به ماه بعد برسونی، بعد هزاران مرتبه خدا رو شکر بکنی و دیگه فراتر نباید بری و دیگه نباید اون معنای اصلی زندگی رو درک بکنی که ببینی یه جای این دنیا یه چیزی هست. اگر تو فلان روز حس کردی که میخوای مثلا از یک کارمند ساده به مدیر شرکت تبدیل بشی، نمیگم که حالا در خودت توهم چیزی رو ایجاد بکن که نیستی، میگم اگر یک جایی توی زندگیت یک تصویری رو دیدی، یعنی اینکه در وجود تو این قدرت قرار داده شده که یه روزی اگر درست قدم برداری و تلاش بکنی به اون عکس نهایی که دیدی برسی. و هر زمانی که به شما میگم اگر عشق میخوای باید به عشق تبدیل بشی، اگر پول میخوای باید به پول تبدیل بشی، منظورم همینه. اگر دیدی که از خانوادت قرار یک پله فراتر بری و به یک چیز متفاوت تری نسبت به آدمهای اطراف تبدیل بشی، اگر فقط یک بار توی ذهنت یک جای دنیا، یک روزی، یک شبی اون تصویر رو دیدی، یعنی که در وجودت اون قدرت هست که اگر ازش درست استفاده بکنی و بشناسیش و درک بکنی که این دنیا یک حباب شیشه‌ای که اطراف تو هست قابل شکستنه. اگر 2 بار بهش محکم بزنی میشکنه و تو میتونی فراتر از اون چیزی که درش قرار گرفتی بری. توانایی این رو داری که از اون میتریکسی، از اون ماتریکسی که قرار دادن بیرون بیای. و هر وقتی که بهتون میگم اگر پول میخوای باید به پول تبدیل بشی، یعنی همین، یعنی این که تو نمیتونی نگران اجاره خونت باشی و بعد توقع این رو داشته باشی که $10,000 تو حسابت پول بیاد. این دوتا متضاد هم دیگن. کسی که منتالیتی فراوانی داره، ذهنیت فراوانی داره، نگران پول اجاره خونش نیست، چون میدونه توی این دنیا اینقدر نعمت وجود داره و اینقدر راه رسیدن وجود داره که خیلی راحت میتونه به چیزایی که میخواد برسه. پس برای همین هستش که بهتون میگم اگر میخواین پول بیشتری به دست بیارید باید به پول بیشتر تبدیل بشید. برام توی کامنت ها بنویسید اصلا متوجه منظورم شدید یا نه، چون اگر متوجهش نشدید باید بیام توی ویدیوی دیگه و یه جور دیگه بهتون توضیح بدم.